آیا واقعاً جنگ جهانی سوم در راه است؟ قرار تاریخ رو زودتر از موعد خودش ببینید. با شروع دوباره جنگ ایران و اسرائیل چه اتفاقی در جهان رخ می‌دهد؟ قراره به همه این سوالات پاسخ بدیم. پس تا آخر این جنگ همراهمون باش. بخش 1. مقدمه. آتش زیر خاکستر. از خاکستر جنگ‌های کهن تا خطوط نامرئی منازعات امروز همواره یک پرسش شوم در سایه تاریخ بشریت کمین کرده است. نقطه جوش کجاست؟ برای دهه‌ها در خاورمیانه این نقطه جایی میان دو قطب متخاصم تعریف شده است: ایران و اسرائیل. یک آتش زیر خاکستر که هر بار با جرقه‌ای جهان را تا آستانه یک انفجار بزرگ پیش میبرد. اما این بار شاید زمانش رسیده باشد که دیگر نتوان آتش را مهار کرد. این مستند نگاهی به سناریوی فاجعه بار آغاز یک درگیری مستقیم و تمام عیار بین ایران و اسرائیل و چگونگی تبدیل شدن آن به جنگ جهانی سوم است. سناریویی که در آن خطوط اتحاد دوباره ترسیم می‌شوند و جغرافیای صلح برای همیشه تغییر می‌کند. از درگیری‌های منطقه‌ای نیابتی به رویارویی مستقیم دولت‌ها، از یک پاسخ نظامی محدود به یک آتش افروزی هسته‌ای. آیا جهان واقعاً آماده مواجه شدن با این کابوس است؟ تحلیلگران ژئوپلیتیک معتقدند که ساختار شکننده خاورمیانه تبدیل به یک شبکه درهم تریده از منافع و رقابت‌ها شده است، منافعی که تنها محدود به مرزهای منطقه نیست. در این سو محور مقاومت و متحدان منطقه‌ای ایران، در آن سو حمایت بی‌دریغ غرب از اسرائیل. کافی است یک اشتباه محاسباتی رخ دهد، یک سامانه دفاعی خطا برود یا یک خط قرمز شکسته شود تا دومینو سقوط کند. و وقتی دومینو سقوط کند، روسیه، چین، ایالات متحده و اروپا دیگر تماشاگر نخواهند بود. آنها تبدیل به بازیگرانی خواهند شد که بقای خود و نظم جهانیشان را در گرو این نبرد می‌بینند. این مستند نه یک پیشگویی بلکه یک هشدار است. هشداری درباره مسیرهای احتمالی گسترش یک جنگ منطقی به یک درگیری جهانی ویرانگر. ما به بررسی چرای این تنش، به چگونگی آغاز احتمالی جنگ، به سناریوهای پیوستن متحدان جهانی و در نهایت به پیامدهای غیر قابل بازگشت این جنگ جهانی احتمالی خواهیم پرداخت. جهانی که در آن خطوط مقدم از خاورمیانه به اقیانوس آرام و از اروپای شرقی به آمریکای شمالی کشیده می‌شوند. بخش 2. ریشه‌های عمیق بحران. برای فهمیدن اینکه چگونه یک درگیری منطقه‌ای میتونه جهان رو به آتش بکشه، باید به ریشه‌ها بازگردیم. ریشه‌هایی که در خاک تاریخ عمیقاً فرو رفتند. برای اسرائیل امنیت ملی پس از هولوکاست و جنگ‌های پی در پی اعراب و اسرائیل یک غریزه بقاست. هر تهدیدی به ویژه از سوی کشوری با پتانسیل منطقه‌ای ایران به عنوان یک تهدید وجودی تلقی می‌شود. در سمت دیگر، پس از انقلاب 1979 ایران ایدئولوژی خود را بر اساس مقاومت در برابر هژمونی آمریکا و صهیونیسم تعریف کرد. این یک اختلاف مرزی نیست، یک تضاد ماهوی در مورد نظم منطقه‌ای و جهانی است. این تضاد سیاست نه شرقی نه غربی را به سمتی سوق داد که ایران برای دهه‌ها به یک قدرت نیابتی در منطقه تبدیل شود. اما نقطه عطف بزرگ برنامه هسته‌ای ایران بود. برای اسرائیل دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای یک خط قرمز مطلق است. این خط قرمزی است که بارها با حملات سایبری و ترور دانشمندان مورد تأکید قرار گرفته است. برای ایران این برنامه نه تنها یک ابزار بازدارندگی در برابر تهدیدات خارجی است، بلکه نماد اقتدار علمی و ملی است. هر حرکت اسرائیل برای خنثی کردن برنامه هسته‌ای و هر گام ایران برای تسریع اون پتانسیل تبدیل شدن به جرقه نهایی را دارد. این یک مسابقه تسلیحاتی نیست، یک مسابقه بقاست. مسابقه‌ای که در آن دو طرف با فاصله بسیار کمی از لبه پرتگاه حرکت می‌کنند. امیدوارم قسمت اول براتون جذاب بوده باشه. قسمت‌های بعدی رو حتما تماشا کنید تا جنگ جهانی سوم و قبل از اتفاق افتادن پیش بینی کنید.